دوم یک بیشه جوانی خوب زندگی میکرد که کوزما نام داشت. کاری او شکار کردن و موسیقی نواختن بود. روزی او در جنگل دام نهاد و سحر آمده دید که به دامش روباه افتاده است. او را برده می فروشم و به پولش زن می گیرم، فکر کرد کوزما. اما روباه به زبان آدمی به گپ در آمد. مرا آزاد کن جوانی خوب، به عوض نیکیت من تو را بای و به دولت می کنم. عجیب، تو مرا به دولت می کنی؟ حیران شد جوان. به من یک مرغ بریان بده و تماشا کن، گفت روباه. جوان زود یک مرغ را بریان کرد و روباه آن را نوش جان کرد و دویده به صحرای نزد قصر شاه رفت و در میان الفزارها غلیده به سرودخوانی سر کرد. ایهی در مهمانی شاه بودم، ایهی خوردم و نوشیدم، شکم سیر و غمها دور، ایهی پگاه باز می روم. آواز روباه را شنیده گرگ دویده آمد. روباه جان، خواهرکم مرا با خود بگیر، خیلی گرسنه‌ام، به مهمونی شاه ببر. فکر میکنی تنها برای تو شاه دسترخوان می آراید؟ نه، رو باز مثل خودت گرگ های گرسنه را جمع کن. 40 تا که شدید بیایید میبرم. روز دیگر 40 گرگ گرسنه به نزد روباه آمدند و روباه آنها را به قصر شاه آورد. شما در همین جا منتظر باشید، من به شاه از آمدن شما خبر می دهم، گفت روباه و خودش به قصر در آمد. السلام شاه اعلی حضرت، خواجه من بای بچه کوزما به شما سلام و دعا می فرستد و برایتان 40 گرگ جوان را هدیه می فرستد، گفت روباه به شاه. 40 گرگ؟ بای بچه کوزما خیلی سخاوتمند است. با فرمان شاه خدمتکارانش گرگ ها را به قصر درآورده به قفس ها انداختند. روباه باشد دویده به نزد کوزما برگشت و از او باز یک مرغ بریان طلب کرده خورد و شکمش را سیر کرد و باز به سوی صحرا دوید. او باز هم در میان علف ها غلیده داد میزد. ایهی در مهمانی شاه بودم، نوشیدم و خوردم، شکم سیر و غمها دور، ایهی پگاه باز می روم. آواز روباه را شنیده به نزد او خرس آمد. روباه چشم گشاده دید که در بالای سرش خرس ایستاده است. خرس هم از او خواهش کرد که او را به خانه شاه به ضیافت برد. تنها برای تو خرس جان شاه دسترخوان نمی کشاید. برو مثل خودت خرس های گرسنه را جمع کن، 40 تا شده آید میبرم. روز دیگر 40 خرس قوی هیکل به قصر شاه با همراهی روباه آمدند و روباه آنها را در نزد دروازه گذاشته خودش دویده به نزد شاه در آمد. شاه عالم پناه، بای بچه کوزما 40 خرس جنگلی را برایت هدیه می فرستد و سلام و دعا می گوید. شاه خرس ها را دیده هوش از سرش پرید. روز دیگر روباه با همان حیله 40 سغور دشتی را جمع کرد و آورده به دست خدمتکاران شاه سپرد.
شاه حیران: از کجا پیدا شد این بویبچه کوزما؟ روز دیگر روباه باز به نزد شاه آمد. بویبچه کوزما به تو سلام و دعا می فرستد و خواهش می کند که به او 2 ستیل کلان قرض دهی. او نقره هایش را حساب کردنی است. ستیل های خودش پر طلا، ستیل خالی لازم، گفت روباه. شاه خیلی حیران شد اما رد نکرد. 2 ستیل کلانترین را جدا کرد و به روباه داد. روباه ستیل های شاه را آورده به کوزما داد و فرمود که آنها را گیلالود کند و خودش به سوراخی های ستیل ها چند تنگه نقرگی را چسباند و ستیل ها را به شاه برگرداند. شاه ستیل ها را دید و تنگه های نقرگی را یافت و باوری حاصل کرد که بویبچه کوزما در حقیقت بای و به دولت است. او اکنون میخواست که نازنین دختر یگانه خود را به او به شوهر بدهد. شاه فرمود که بویبچه کوزما مهمان او شود. جوان به سوی قصر شاه روانه شد و روباه از درخت برها التماس کرد که ستونهای پل کپرک روی دریا را خراب کنند. عرابه جوان برای کپرک برآمدن زمان کپرک شکست و جوان به آب افتاد. این را دیده روباه به داد و فریاد درآمد: بدبختی! بویبچه کوزما به آب افتاد. سر و لباس قیمت بهایش را، تحفه های قیمت بهایش را آب برد. وای داد! این را شنیده شاه زود برای بویبچه کوزما سر و لباس و اسب و عرابه نو فرستاد. بویبچه کوزما به قصر شاه آمد و توی و تنتنه آغاز شد. خوراک های گوناگونی لذیذ فراوان، شراب و کباب، انواع گوناگونی نقل و نوا، سرود و رقص. های توی خوبه شد. عروس و داماد خوشبخت، مهمانها خوشنود. 2 هفته عروس و داماد در خانه شاه زندگی کردند. پس از 2 هفته شاه خواست که برود و منزل و مکان شاه دخترش و دامادش را ببیند. چی کار میکنی ما؟ حیران شد کوزما. به فایتون نشین و آمدن بگیر. هیچ پروا نکن، علاج کار در دست من، گفت روباه. شه و عروس و شاه با فایتون سوار شدند و پیش فایتون روباه می دوید. روباه دویده به چراگاهی رسید و دید که گوسفندهای فربه زیبا می چرند. هی چوپانها، این رمه کی؟ پرسید روباه. این رمه اژدها گرینیچ، گفتند چوپانها. اگر از شما شاه بپرسد گویید که این رمه بویبچه کوزما، نباشد به غضب شاه گرفتار می شوید، گفت روباه و دویده رفت. روباه راهش را دوام داد و به پاده گاوها رسید و آنها را نیز هشدار داد که بگویند که این گاوهای بویبچه کوزما است. باز دوید و به جای رسید که گله اسبان سمند و دوند می چرند. اگر از شاه از شما بپرسد که این همه از آنی کیست، بگویید که از آنی بویبچه کوزما است، وگرنه شاه شما را جزا می دهد، گفت او و دویده رفت. روباه دویده به نزد قصر سفید بر هوای اژدها رسید و واهمه کرد.
گریزید، پنهان شوید. به این سو شاهی آتشین و شاه دختری رعد و برق می آیند. آنها در سری راهشان چیزی که برایت همه را سوخته خاکستر می کنند. پنهان شوید. اژدهای بیچاره که از آتش سخت می ترسید به دهشت افتاد. با کجا روم روباه جان، با کجا؟ در سوراخی درختی بلوط پیر پنهان شو. آنها به درختان پیر کاردار نمی شوند. آنها گذشته روند. من تو را خبردار می کنم. پنهان شو و آواز نبرار، گفت روباه. اژدهای بیچاره زود به سوراخی درخت بلوط در آمده پنهان شد. روباه به خدمتگاران او فرمود که زود ضیافت آراسته دسترخوان کشایند. اکنون آنها باید به بوی بچه کوزما خدمت کنند. خدمتگاران شاد بودند، زیرا آنها را اژدها آزار میداد و مزد خدمتشان را نمیداد. در همین لحظه کوزما و شاه دختر به صحرا رسیده دیدند که رمه بزرگ گوسفندان میچرند. ای چوپانها، این رمه که؟ پرسید شاه. این رمه بای بچه کوزما است، گفتند آنها. شاه خرسند شد. بای بچه کوزما باشد؟ حیران. کمی دورتر آنها به پاده گاوان رسیدند و شاه از آنها پرسید. ای چوپانها، این گاوهایی که؟ این گاوهای بای بچه کوزما است، با یک آواز جواب دادند چوپانها. شاه خرسند، جوان حیران، شاه دختر قناعتمند. آنها راهشان را جواب دادند و به جای رسیدند که 300 اسب سمند و دوند می چریدند. این اسب‌هایی که؟ پرسید شاه. این اسب‌های بای بچه کوزما، گفتند با یک آواز اسبانها. آنها خرسند راهشان را دوام دادند. به قصر زیبای اژدها رسیدند و روباه را دیدند که آنها را منتظر است. قصری بر هوای و زیبا، دسترخوان‌های شاهانه آراسته. میهمان‌ها زود به سر دسترخوان نشستند و 3 شب و 3 روز خرسندی کردند. روز 3م روباه به کوزما گفت: خوردن و نوشیدن بس، با من بیا به باغ، کار دارم. آنها به باغ زیبا و سبز و خرمی اژدها رسیدند. کمانت را بگیر و به سوراخی درخت بلوط پیر تیر انداز. جوان زود کمانش را گرفت و پی هم 6 تیر به سوراخی بلوط پیر خالی کرد. اژدها هلاک شد و تمامی بایگری و قصر و باغش به جوان ماند. او اکنون بای بچه حقیقی شده بود. میهمانها خوردند و نوشیدند و با میزبانها خداحافظی کردند و به سوی قصر شاه روانه شدند. شاه دختر و کوزما در قصر اژدها ماندند. نقل می کنند که آنها هنوز هم در این قصر زیبا زندگی می کنند و برای روباه عزیزشان هر روز یک مرغ بریان تیار کردن را از یاد نمی برارند.